بهار فصل دلافروز سال است. آن را همه کس در همه جا به طاقتانه انتظار می شوند. این فصل را فصل زنده شوی طبیعت عروس سال می نامند. در حقیقت هم فصل زیبا و دلرباست فصل بهار است. کوه و دره، صحرا و جنگل، باغات میوه‌زار همه سبز و خرم است. بوی خوش سبزه های نوخیز و گیاه های گوناگون خودروی به تن آدم قوه و روحی تازه می بخشد. به استقبال عید بهار کوهسار سرسفید دامن خود را با سبزه و گل پوشانده خرسندی می کند. دشت و صحرا به سر چادر رنگین گرفته به عید نوروز تیاری می بیند. آبشاران ترانه نوروزی می خواند. نسیم فوراً به هر کوه مژده می برد. نوروز شد و جمله جهان گشت معطر از بوی خوش لاله و ریحان و صنوبر. مردم حصار باستانی، پیر و برنا، زن و مرد و کودکان چهره خندان همه یک جا جمع آمدند و امروز نوروز خجسته پی را جشن میگیرند. نوروز ماه رسیدیم. نوروز این پیک بهار است و از آمدن بهار مژده می رساند. محض در فصل بهار در نوروز ماه طبیعت از نو احیا می شود. خوشبختانه نوروز باستانی ما با ابتکار سرای دولت جناب عالی محترم امام علی رحمان جهانی شد و امروز در سر تا سر جهان نوروز اجدادی ما را با تنتنه قید میکنند. شاعر میگوید که قطره دریاست اگر با دریاست و نه او قطره و دریاست. امروز وظیفه هر یک فرد تاجیک، هر یک تاجیک و تاجیکستانی از آن عبارت است که در اطراف سرای دولت سرجم شده برای بنیاد جامعه نو، برای بنیاد دولت دموکراتی کوشش بخرج دهیم. تمام سعی و تلاش را به آن خرج نماییم که سرزمین ما باز هم زیبا شود و در این روز فیروز، در این روز نوبهار عجم همه شما را از صمیم دل تبریک و مبارکباد میگویم. بگذار در خاندان هر یکی ما نوروز با شکوه و شهامتی که عصرهای عصر این جانب داشت تنتنه کند. نوروزتان مبارک باشد دوستان عزیز. ای عاشقان شیدا نوروزتان مبارک. ای دختران زیبا نوروزتان مبارک. گستوده سبز قالین در سفره دل ما شادی گرفت موا نوروزتان مبارک. آینه خموشی بشکست آرزوها را کردیم از نو احیا نوروزتان مبارک. اندوه گر درآید ناگه ز در برانید مهر و صداقت اینجا نوروزتان مبارک. از طرف کوهساران از حسن لاله‌زاران آید صدای دریا نوروزتان مبارک.
بیداری طبیعت بیداری دل ماست. ای جمله پیر و برنا نوروزتان مبارک. با شعر و با ترانه با چنگ و هم چغانه کردیم توی برپا نوروزتان مبارک. گلچهره و گلنثار نوروز آمد. چون مژده نوبهار نوروز آمد. با بوی گل و شکوفه و سبزه تر از دامن کوهسار نوروز آمد. در بزم عروسی سال گل خنده زنان گوید بشکن خمار نوروز آمد. گل بزم چکن چه خوشگوار است کنون با نغمه و چنگ و تار نوروز آمد. دوستان عزیز، خیلی که همه ما و شما میدونیم آغاز بهار تجلیل جشن‌ها و عیدهای با شکوه در کشور عزیزمون است. بهار خود برای هر یک شهروند این عید است. آغاز بهار عید بانوان و مادران بزرگ است. با آمد فصل بهار طبیعت قبای سبز به بر میکند. دلهای ما از آن الهام و روح تازه میگیرد و در همین فصل زیبا عروسی سال احیای طبیعت ما یکی از جشن‌های بزرگ جشن باستانی نوروز عجم را با یک شکوه و شهامت خاصه که این به 21 مارت راست می آید با یک شکوه و شهامت خاصه تجلیل میکنیم و از آمد آن دل پیر و جوان شاد میگردد. طبق عقیده نیاگان گویا که خدای متعال عالم را هنگامی برابر شوی شب و روز، پیروزی روشنی بر ظلمات، پیروزی روز بر شب و پیروزی نیکی بر بدی آفریده است. از این رو تاجیکان به سال نو نوروز دلبستگی زیاد دارند و آمدی این جشن با شکوه و دلانگیز و دلنواز را با انتظاری ها پس سر میکنند، چون که این جشن از قدیم الایام انسان ها را به زنده دلی، دوست داشتن طبیعت، کوشش و غیرت و رفاقت و برادری وادار می سازد. من همچون یک نفر زن، همچون یک نفر مادری تاجیک، تمام مادران و خواهران، اینچنین برادران، با کلی تمام مردم کشور عزیزمان را با فرارسی فصل بهار و نوروز عجم مبارکباد و شادباش نموده به خاندان هر یک آنها رزق و روزی فراوان، بختی نکو و سعادت روزگار را تمنا دارم. نوروزتان مبارک دوستان عزیز. دوستان ای انجمن نیرفته از خاکی وطن، شکری بهاری جان و تن نوروز شد ای هموطن. ای دوستان ای انجمن نیرفته از خاکی وطن، شکری بهاری جان و تن نوروز شد ای هموطن. باد مبارک نوبهار نوروز شد ای هموطن. باد مبارک نوبهار نوروز شد ای هموطن.
وطن ای هموطن، روحی روانی در بدن، زبلان ای غم می شکن، نوروز شد ای هموطن، زبلان ای غم می شکن، نوروز شد ای هموطن. باد مبارک نوبهار، نوروز شد ای هموطن، باد مبارک نوبهار، نوروز شد ای هموطن. گلغنچه نازک بدن، سربسته زیر پیرهن، بارانی نیسان در چمن، نوروز شد ای هموطن، بارانی نیسان در چمن، نوروز شد ای هموطن. باد مبارک نوبهار، نوروز شد ای هموطن، باد مبارک نوبهار، نوروز شد ای هموطن. رسید ایام نوروزی به عالم سبزه می روید که بلبل در گلستان ها سرودی ناله می گوید. از صبح مردم با چهره شکفته همدیگر را با جشن نوروز خوشقدم، نوروز عجم تبریک می نمایند و همه شکرگزار از آن می کنند که در فضای صلح و آسایشتگی خرسندانه این جشن مقدس نیاگانمان را تجلیل می نمایند. در این نوروزگاه مردم دستاوردها، میراث ملی، ایجادات فولکلوری خود را به معرض تماشا گذاشتند. مردم با نوبت نمایشگاه محصولات، هنر و استعداد کارخانه و تشکیلات، مؤسسه‌های تعلیمی خواجگی ها را تماشا میکنند. خوشبختانه نوروز عجم نوروز عالم شد. طی 2 سال است که نوروز عجم را تر سر کلی ممالک‌های جهان قید می‌گیرند و این هم با هم خوشبختانه با ابتکار و دستگیری به واسطه جناب عالی محترم امام علی رحمان است که سرتاسر همین تمام عالم این با دستگیری این جمهوری ما تمام عالم این نوروز را جشن می‌گیرند. از این روز، از این روزهای آفتابی، از این روزهای نوروزی که سراسر کلی مردمی نه اینکه جمهوری و بیرون از این تمامی دولت‌ها جشن می‌گیرند، با تمامی مردمی سرزمین کشورمون از آن جمله ناحیه و کلی مردمی جمهوری تمامی خوشی‌های و خوشبختی‌های و زیبایی را تمام هر روزشون نوروز بود، نوروزشون فیروز بود. نوروز تاریخ بیش از 3000 ساله دارد و قدیمی‌ترین آیین ملی در دنیا به شمار می رود. ای عاشقان شیدا نوروزتان مبارک، ای دختران زیبا نوروزتان مبارک. گسترده سبز قالین در سفره دل ما، شادی گرفت معوا نوروزتان مبارک. آینه خاموشی بیشکست آرزوها را، کردیم از نو احیا نوروزتان مبارک. اندوه گر درآید ناگه ز در برانید،
مهر و صداقت اینجا نوروزتان مبارک. از طرف کوهساران از حسن لاله زاران آید صدای دریا نوروزتان مبارک. بیداری طبیعت بیداری دل ماست، ای جمله پیر و برنا نوروزتان مبارک. با شعر و با ترانه با چنگ و هم چغانه کردیم توی برپا نوروزتان مبارک. در گلشن دیارم نوروز می رسد باز، بر ملک چون بهارم نوروز می رسد باز. ما خلق شادمانیم نوروز، خوش باش ای حصارم نوروز می رسد باز. ما با این همه اذیت‌های محترم جناب عالی امام رحمان که نوروز عجم را نوروز عالم گردانیدند و ما کوشش میکنیم که در راه فرهنگ برای پیشبرد فرهنگ برای پیشبرد تمدن این ملت کوشش را کنیم و نوروز امسال را به کل مردم حصار و کل مردم تاجیکستان صاحب استقلال مبارکباد میگم. نوروز یکی از جشن‌های قدیمی مردم تاجیک است. آن را هر سال به مناسبت رسیدن فصل بهار و سرشوی کشت و کار جشن می‌گیرند. خلق مهنتکش در سرودهای خود نوروز را چون آغاز کارهای دهقانی وصف می‌نماید. زنان سوملک می‌پزند و با هر گونه میوه و طعام در سرخان آرام می‌دهند. مرد دهقان جفت می‌بندد، زمین می‌راند و به زمین دانه امید می‌کارد. روز نوروز مردم لباس نو و تازه می‌پوشند، به تماشا می‌برآیند، سیر لاله می‌روند. آنها یکدیگر را مبارکباد به یکدیگر خوشبختی‌ها را آرزو می‌کنند. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد. مرا بهار گویند با پیک خود با عالم حسن زیبایی بخشیده، با بلبلان نغمه سرایی و با طبیعت زنده شوی را عطا نمایم. این منم بهار که تمام آفریده های آفریدگار آمدی مرا به صبرانه انتظاری میکشم. این منم بهار با زیبایی و مهر زیادی خویش خانه ها، قلب ها و دل های شما را به زندگی گرم می سازم.
با پرچمی ما شد پرافشان، شد احیای افتخاری عالی سامان. سرود خوانم در وصف توی امروز، شکوهی آریای جشن نوروز. سرود خوانم در وصف توی امروز، شکوهی آریای جشن نوروز. نوروز نوروز خوش آمدی جشن دل افروز. نوروز نوروز جشن بهاری عالم افروز. فرورسی نوروز عالم افروز را که آغاز سال نو، موسم سبزپوش و گلبسر شدن طبیعت است، برایتان شادباش گفته تنی صحت و بخت و سعادت، خانه آباد و دسترخوان پرفیض نوروزی آرزو داریم. ای دوست بیا که بزم نوروز خوش است، با ساز و سرود عالم افروز خوش است. با کلچه پرپری و با قند و عسل، در کشور تاجیکان خوشروز خوش است. آرزو داریم که این بهار برای هر کدام شما بهار آرزوها و بهار زندگی پرنشاط باشد. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد.